برای رسم الگوی دامن لنگی توی نرم افزار جمینی میتونیم یا از اساس دامن راسته استفاده کنیم و یا از اساس دامن با فون کم که هر دوتا رو من توی ویدیوهای قبلی آموزش دادم و توی چنل آپلود شده و میتونین ازش استفاده کنیم. من اینجا از اساس دامن با فون کم استفاده میکنم برای اینکه بتونم یه سری تغییرات اعمال کنم و الگوی دامن لنگی رو رسم کنم. برای شروع رسم از ابزار گارمنت استفاده میکنم. خط وسط رو سلکت میکنم و با استفاده از این ابزار الگوی متقارن رو ایجاد میکنم و بعد با استفاده از پیس مود الگو رو به نوعی باز میکنم و قسمت متقارنش هم نمایش داده میشه. بعد دوباره با استفاده از ابزار شیپ مود میام این سه تا نقطه رو درگ میکنم و دیلیت و حالا دیگه نیازی به این الگو نداریم و میتونیم دیلیتش کنیم. دوباره ابزار شیپ مود رو انتخاب میکنم به خاطر اینکه به این دوتا نقطه هم نیازی ندارم، روشون درگ میکنم و دیلیت. این نقطه پایینی هم مورد نیاز نیست، دوباره روش کلیک کنم پاک میشه. این خط رو سلکت میکنم و بعد با استفاده از این ابزار رو تبدیل به خط صاف میکنم. حالا دوباره ترن تو کرو رو انتخاب میکنم تا بتونم به صورت دستی این رو انحنا بدم و به فرم دلخواهم در بیارم. با استفاده از این ابزار میتونیم بالا پایین کنین و خب جابجاش کنین تا اون انحنای دلخواه رو برای دامن لنگی به دست بیاره. کاملا سلیقه‌ایه، میتونین پهن‌ترش کنین یا شیب پایین رو بیشتر کنین، اون دیگه بر اساس سلیقه و دلخواه خودتونه. وقتی اون فرمی که میخواستین رو به دست آورد با استفاده از ابزار پیس مود روی این همین الگو کلیک میکنین، کپی و پیست. قطعه جدید رو با استفاده از هوریزونتال فلیپ برمیگردونین تا توی جهت درستی قرار بگیره و اینجا حتما باید الگوها رو درست بر هم دیگه منطبق کنیم. یعنی این قسمت ناچ، یعنی این خطی که وسطشون وجود داره باید دقیقاً روی همدیگه بیفته و همینطور که میبینین نقاط طرفین پنس باید روی همدیگه بیفته. الان کاملا روی همدیگه منطبق شدم و الگوی جلو آماده است. الگوی پشت دامن لنگی هم چیز خاصی نداره و فقط مثل همیشه لازمه که بیام روش کلیک کنم. وقتی سلکت شد کپی و پیست و این رو هم با استفاده از هوریزونتال فلیپ برمیگردونم و جهت الگو درست میشه. به این ترتیب الگوی دامن لنگی آماده است.